ببین این پسر حسلی خیلی داره تو کارش پیشرفت میکنه، خیلی داره دیده میشه. دیگه وقتش رسید دیگه زیرا بشه بزنیم و از این شرکت اخراجش کنیم. پایه‌ای بزن قدش. آفرین. ما عقده‌ای حسود تا میبینیم که همکارمون داره پیشرفت میکنه و از ما جلو میزنه، به جای اینکه تلاش کنیم و تجربه خودمون رو افزایش بدیم، زیرابش رو میزنیم و از این شرکت اخراجش میکنیم. ماما بورسیش رفت کانادا و با این پارتی داشت دیگه. آره بابا، من که این چلغوزه را میده اونجا. این تو پشمک آدم راش نمیدن. پسرم تو المپیک نفر اول شد. توی ژیمناستیک المپیک نفر اول شد. چیز نیستی نبود. من خودم پسرم کلی کله ملق میزنم. خودم کلی میپرم تو هوا جفتک میزنم. کاری نداره که. نادیده گرفتن پیشرفت دیگران و انکار کردنش یکی از راهکارهای ما آدمای حسوده. چی؟ خانواده حسینی دارن پیشرفت میکنن؟ این حقیقت ندارد. این امکان ندارد. من باید دست به کار باشم. الو، قولی چطوری؟ قولی من 40 کیلو دعا میخوام طرف سرنگون بشه، میخوام نیست و نابود بشه. ما آدمای حسود تا ببینیم کسی داره پیشرفت میکنه 40 کیلو دعا میریزیم تو زندگیش. خانواده حسینی نابود بشن، زندگیشون به پاش از هم دیگه بچزن. ما آدمای عقده‌ای حسود به جای اینکه خودمون رو به دیگران برسونیم و پیشرفت کنیم، سعی می‌کنیم با این خزعبلات زندگیشون رو نابود کنیم و خودمون رو در این راه خرج کنیم. الان قولی پوفیوز بابا، من کلی پول اون دعا رو دادم بابا، اینا هیچیشون نشد که هیچ، بازم پیشرفت کردم بیشرف.